صلى الله عليك يا مولاي يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. سيدنا الغريب ومولانا المظلوم شيد كربلاء، السلام عليك وعلى أخيك أبا الفضل العباس وعلى أختك الحوراء زينب وعلى جميع المستشهدين بين يديك. فيا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. فلعن الله من حال بينكم وبين ماء الفرات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارد چه خون که دیده چه سن، روز و شب چرا از غم، کدام غم؟ غم سلطان کربلا. ارسل حسین بر حسین مرثیه بخوان. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي من علينا بحكام يقومون مقامه لو كان حاضرا في المكان. ولعنت الله على اعدائهم لا سيما فلان وفلان. السلام عليك يا بقية الله، اشهد انك حي لا تموت حتى تبطل الجبت والطاغوت. عرض سلام و ادب و احترام خدمت همه شما عزیزان بیننده. امیدوارم همه جای این کره خاکی، جایی که حضور دارید، حضورتان تحت ولایت مقام عظمای بقية الله عجل الله تعالی فرجه الشریف به خوبی بگذرد ان شاء الله. اینکه انسان بداند در محضر ولی خداست، متاثر است از نگاه حضرتش، در زندگی او اثرات بسیار بسیار خوب و شیوایی دارد. بحث ما شرحی است مختصر بر دعای افتتاح. رسیدیم به عباراتی که عبد وقتی که در مناجات است و این دعا را زمزمه می کند، کلماتی را در وصف رسول خاتم صلی الله علیه و آله به کار می گیرد که این کلمات بیانگر اعتقادات قلبیه او باید باشد. نکته را دقت کنید که عرض کردم، وقتی که در مقام عبادت یا زیارت هستی باید بدانید که آنچه که به زبان جاری می کنید چه مفهومی دارد، چه عباراتی است، که این عبارات همان عقود دینیه و مذهبیه ماست. همین چیزهایی است که گره زده است مذهب ما را به اعتقادات ما، شرع ما را به اعتقادات ما. تمام این عبارات حاکی از این مطلب است و خوشایند نیست که بخوانیم بعضی از ادعیه را و زیارات را و ندانیم که چه عرض می کنیم خدمت ولی الله اعظم یا خدمت حضرت حق جل و علا. پس این عباراتی که به زبان جاری می کنیم حاکی است از آن اعتقاد قلبیه، آن ایمان قلبی که قرار است به زبان جاری شود، به همین عبارات است که جاری می شود. پس باید بدانیم و عرض کردیم در این فراز در صفات رسول حق صلی الله علیه و آله چنین عرض می کنیم که صلواتی که من برای رسول خدا از حق طلب می کنم فرستاده شود، آن درودی که من خواستار او هستم برای رسول خدا، خواستار آن هستم برای رسول خدا صلی الله علیه و آله، این صفات را داشته باشد که افضل باشد، احسن باشد، اجمل و اکمل و ازکا و انما و اطیب و اطهر و اسنا و اکثر ما صلیت و بارکت و ترحمت و تحننت و سلمت علی احد من عبادک و انبیائک.
این صلواتی که من میخواهم، این درودی که من میخواهم افضل باشد. تمام این لغات را عرض کردیم در هیئت افعل و تفضیل آمده است، یعنی پرفضیلت ترین، که در فارسیگری آن عرض کردیم حروف ترین وقتی که در صفات اضافه شود یعنی بالاترین، افضل آن، بیشتر آن، که در ترجمه آن با ترین مفهوم می شود و معلوم می شود. عرض کردیم این افضل را گاهی نگاه می کنیم در این که وقتی که محب برای محبوبش طلبی می کند باید بهترین را به طریق اولا طلب کند و مرام و معرفت و شیمه چنین است. رسم بین محبت و اهل محبت چنین است که بهترین را برای محبوب خود طلب کند. حتی اگر در توان او هم نیست جامعه عمل پوشاندنش، باید بخواهد و حضرت حقت ان به او عنایت می کند از باب لطف و کرمش و به او توانایی انجام را خواهد داد. یک نکته بود، یک جهت بود، یک معنا بود، یک اشاره بود که محب برای محبوبش بهترین را طلب می کند و این بیانگر احوالات محب است نسبت به محبوبش. نکته دیگری را هم عرض کردیم که ادق از این معنا بود، این افضلیت در همه آنچه که برای حضرت ختمی مآب صلی الله علیه و آله و اهل بیت او طلب میکنی، این افضلیت از نقطه افضلیت خود رسول خدا صلی الله علیه و آله می آید، یعنی رسول حق صلی الله علیه و آله چون افضل است و اشرف مخلوقات است، پس هرچه که برای او خواسته می شود هم افضل است، باید اکمل باشد. هر صفتی که او دارد افضل است، باید اکمل باشد، باید ازکا باشد، باید انما باشد. چرا؟ چون رسول حق خودش جایگاهی است رفیع و از همه ما خلق الله بالاتر، خود موقعیت بالایی دارد. اگر خاطر شما باشد در جلسه عرض کردیم علی، کلمه علی صلوات الله علیک یا امیر المؤمنین، کلمه علی از نظر مفهوم هم چنین است، علو ذاتی بر همه چیز دارد. لذا از اسامی حضرت حق که در دعای جوشن کبیر خوانده اید علی است، یا علی و یا ولی، یعنی علو بر همه چیز دارد، که خداوند علی علی این نام را به امیر عوالم امیر المؤمنین صلوات الله علیه اعطا کرده است. علی اشتق من علی، در آن ماجرای بسیار زیبای ولادت حضرت شاه ولایت امیر المؤمنین صلوات الله علیه که حضرت ابو طالب علیه السلام طلب می کند از حضرت حق که نام این فرزند را خودت برای ما تبیین کن، برقعی یا ندایی به اختلاف تاریخ می آید و بران مکتوب نوشته در خصص تما بالولد زکیگی، که در ایام 13 رجب این روایت بسیار گفته می شود و پرداخته می شود. ما به هر عنوان خود موقعیت، خود حضرت ختمی مآب صلی الله علیه و آله، خود امیر عوالم امیر المؤمنین صلوات الله علیه چنین حیثیت و شأنی دارند که علو بر همه ما خلق دارند و مسبوق در خلقت هستند از تمام ما خلق الله. دقت کنید چه عرض می کنم، در خلقت هم سبقت دارند بر همه ما خلق الله، سبقت نوری و روایات نوریه اینجا مفصلا گفته شده است. خب عرض کردیم این دو معنا را که انشاءالله مفید فایده باشد. از این پس بدانیم که اگر طلبی در ادعیه داریم، در زیارات به زبان جاری می کنیم، نقطه افضلیتش از همان امام است، از همان رسول خدا صلی الله علیه و آله است، چون او افضل است، تمام صفات او هم افضل می شود. قدری مطلب را ادامه بدهم تا معلوم شود بعضی از شبهات حل شود، و آن این که می بینیم که در بین اخبار آمده است متخلف ثانی، غاصب ثانی خودش هم میگوید بارها من در رکوع خودم انگشتر به سائل
دادم، ولی هیچ آیه نازل نشد. ولی امیر عوالم صلوات الله علیه به صرف این که انگشترشان را اشاره کردند و سائل از دست مبارک مولا به در آورد، در رکوع نماز جبرئیل وحی نازل می شود و آیه ولایت را می آورد. حال چند فراز دیگر می پردازیم به آیه ولایت، ولی زیباست بدانید مرحوم شیخ جواد کربلایی نقل می کند این روایت را که رسول حق، خیلی زیباست، رسول حق صلی الله علیه و آله آرمیده بودند. شخصی از اصحاب می آید که نام نمی برد و می بیند از کنار دیوار ماری به سمت رسول خدا در حرکت است. مار می آید. اگر مار را بزنم رسول خدا از خواب بیدار می شوند و این درست نیست. و اگر رسول خدا را متنبه کنم و بیدار کنم، عذرخواهی میکنم از کلمه متنبه، عذرخواهی میکنم، ضیق کلام است. اگر به رسول خدا هم بخواهم خبر، باز رسول خدا را از استراحت میماند که چه کند. در نهایت تصمیم میگیرد که بین رسول خدا صلی الله علیه و آله و آن مار در حرکت خودش مانع ایجاد کند و بخوابد. میخوابد، مار هم متواری میشود و میرود. رسول خدا برمیخیزند و به یک حالتی که نشانگر اخذ وحی است. حالات رسول خدا در اخذ وحی مشخص بوده است. عجیب بوده. چه شده است یا رسول الله؟ حضرتش میفرماید برخیز به مسجد برویم. همین که سمت مسجد میرفتن شخصی از مسجد بیرون میآمد. رسول خدا فرمود کسی صدقه ای داده است در نماز؟ ظاهرا خود سائل بوده است که میگوید یا رسول الله من سوال کردم و علی ابن ابی طالب صلوات الله علیه در رکوع نمازش این خاتم را به من هدیه دادند، صدقه دادند. حضرتش میفرماید انما ولیکم الله. این آیه الان نازل شده است. غرض این است، شاهد مطلب این است، شاید اغیار بارها انجام دهند، شاید اغیار دیگران بارها یک فعلی را انجام دهند، ولی وقتی ولی الهی، حجت الهی همان فعل را انجام می دهد، برای او فضیلتی است که عدیل ندارد، عدیل ندارد. شاید برای بعضی الان سوال بشه که چرا نسبت به ولی خدا این گونه است. یک کمی دقت را بیشتر کنید. تمنا دارم، مطلب مهم است، خیلی مهم است. اشکال کردن به حرفی که چند وقت پیش زدم و گفتم فضائل آل الله ذاتی آل الله هست، نه عرضی. بعضی این گونه برداشت کرده اند که مستقل از حضرت حق است. خوب است که در ادامه همان ویدیو گفتم که اصلا عباد الرحمن لا یسبقونه بالقول و هم به امره یعملون. اشاره کرده ام که تحت سیطره ما ینطق عن الهوا هستش، ولی وقتی کسی نخواهد بفهمد نمیفهمد. چه کنیم؟ نمیخواهد بفهمد، رهایش میکنیم به حال خودش. نفهم چه کنیم؟ دقت کنید، شاید برای بعضی سوال شود که چرا فعل وقتی از ولی خدا صادر شود فضیلتی میشود که هیچ عدیلی در بین فضائل دیگران ندارد، ولی شخص عادی انجام بدهد آنگونه نیست. جواب بسیار مفصل است، به اشاره قطعی از آن را عرض میکنم به مدد آقا سید الشهدا روحی له الفدا. و آن این است، وقتی ولی خدا، وقتی حجت خدا صلوات الله علیه مجمعین فعلی را انجام میدهند، در اقامه آن فعلند، آن فعل را اقامه میکنند، ولی دیگران که انجام میدهند در اتباع هستند، پیروی میکنند. این مطلب مهم است، مطلب مهم است که او چون ولی الهی است قوام به عمل می دهد و آن عمل را جزء واجبات و مستحبات می آورد، ولی دیگران که انجام می دهند این گونه نیست، در اتباع هستند، پیروی می کنند و انجام می دهند. مثال دقیق تری بزنیم که گمان نکنند بعضی که اینها از حرف هایی است که اهل ولایت فقط خواص بر حضرات ولایت میگویند. خیر، شیمه الهی همچنین است. عجب، خداوند علی اعلا این گونه قرار داده است. وقتی که هاجر مادر اسماعیل سلام الله علیها بین صفا و مروه میدود، چون این فعل از هاجر مستره
رخ داده است و صورت گرفته است و صادر شده است و حق جل و علا دیده است هاجر را در آن استرار، از همه بندگان میخواهد که بین صفا و مروه تو هم چنان کن به صورت هر بله. بله، پس میبینیم که رسم الهی هم سنت الهی همچنین است که وقتی اولیاش فعلی را انجام میدهند برای دیگران آن فعل را فریضه میکند. بله، پس ولی خدا، تکرار میکنم و میان برنامه ببینیم، ولی خدا وقتی فعلی را انجام میدهد، نه این که به همان فعل فضیلت میدهد، نه این که آن فعل فضیلت میشود برای دیگران هم اگر انجام بدهند ثواب دارد و حسنات دارد، بلکه قوام میدهد به آن فعل، آن فعل را حسن میکند. المعروف ما امرتم به و المنکر ما نهیتم عنه. ببینیم میان برنامه. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شعثنا وشعب به صدعنا، وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا، وأعزز به ذلتنا، وأغن به عائلنا، واقض به عن مغرمنا، واجبر به فقرنا، وسد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به أسرنا، وأنجح به طلبتنا، وأنجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا، وأعطنا به سؤلنا، وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم، وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق. صلوات الله علیکم یا آل بیت رسول الله. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقه قولی. عرض به خدمت شما این بود که فضیلت فضیلت است چون صاحب فضیلت آن را انجام میدهد. این قاعده بین همگان معروف و مشهور است، حقیقتا از قربت آل الله است. به زبان گلایه عرض کنم، در زمان خود حضرات آل الله همچنین بوده است، در زمان ختم مآب صلی الله علیه و آله چنین بوده است که حق جل و علا به آیاتش به میدان می آید و می فرماید ام یحسدون الناس علی ما آتاهم الله من فضله. خدا داده است به اینان، با خدا دادگان ستیزه مکن که خدا داده را خدا داده. خداوند علی علا خواسته از قول و فعل امام، تقریر امام، حرکت امام تمامش فضیلت باشد، مگر برای عیسی روح الله نمیگوید آیات مبارکه که او را هر جا قرار دادیم مبارک است. معنای مبارک چیست؟ عیسی نبی احوالاتش را مطالعه بفرمایید، وقتی میگذشت از صحرا در پس قدمهای او چه اتفاقاتی میافتاد؟
خوارق عادات از معجزات، معجزات از خداوند ولی خودش را معرفی می کند. ولی نشانه ها دارد. همین انی بشرون مثلکم را علم کرده اید به دوش و از صفات امام، فضائل امام دهان بسته اید. خب این خلاف مروت است. خیر آقا، خیر آقا، حضرات اولیاء الله بشر هم هستند، بشر هم هستند، صلوات الله علیهم اجمعین. اشاره ای کردم بین جملات، اشاره بسیار دقیقی برای اهل فنش. به هر عنوان در زمان خود حضرات هم حسادت می کردن. راویس خدمت حضرت صادق مصدق صلوات الله علیه می رسد، می پرسد آقا چرا آن دو این گونه غصب کردن خلافت امیر عوالم امیر المؤمنین صلوات الله علیه را؟ آخه چه چیزی باعث می شود غصب کنند و آن هم این گونه غصب کنند؟ حضرت می فرماید حسد، حسود بودند. حسد بد است آقا، حسد بد است. زمان خود حضرات آل الله هم بودن نظر تنگانی که نمی توانستند فضائل حضرات آل الله را ببینند، نمی توانستند ببینند. الان هم چنین است. تا می گویی این فضیلت برای حضرت ولی الله صلوات الله، برای یک یک ائمه سلام الله علیه مجمعین، بعضی هستن سینه های تنگ دارن، در پذیرش تعلل می کنن. مگر در روایت و آن حدیث کذایی که تمنا دارم بخوانید، تمنا علامه بزرگوار مجلسی نقل کرده است، دیگر به مجلسی که خدشه‌ای ندارید، شماهایی که به ما اشکال میگیرید به علامه مجلسی که خدشه‌ای ندارید، حدیث نورانیت را ندیده اید اصلا، نخوانده اید اصلا. هر که نخوانده از مراجعه کند اقلا یک مرتبه مطالعه کند این حدیث را. مگر در حدیث نورانیت و نظاره آن نمیگویی که کسی استعظام کند فضائل شما را؟ چه و چه و چه بزرگ به نظرت می آید؟ استهزا می کنی، می گویی اینجا دیگه نه، تا اینجا آره، تا اونجا نه. این آره و نه را از کجا آوردی؟ مقیاس چیست؟ پارامتر چیست که خداوند علی علا قرار نداده از تو قرار می دهی؟ و از این قبیل، و از این قبیل در زیارات، عظم خطرکم و کبر شأنکم و تمام نورکم. زیارت جامعه است، نور حضرات آل الله در تمامیت است. می که بگویی معنای این را؟ در تمامیت است. خب حسد می کردن. آیه قرآن هم نازل شد، آتاهم الله من فضله، خدا این گونه خواسته است که فعل امام فضیلت شود، خدا این گونه خواسته است که مصدر تمام فضائل حضرات آل الله باشد. تو هم اگر می خواهی بهره ای بگیری در پی برو، پیشوا قرار بده، دنبال رو باش، به تو هم میدهد. روز قدیر هم آمد، سأل سائل بعذاب واقع، آیه و تفسیر و شأن نزول را میدانی. عده‌ای آمدند خدمت ختم مآب صلی الله علیه و آله، بمیرد عالم بر درد دل رسول خدا صلی الله علیه و آله، که چقدر کنایه شنیدن از این دهان شکستگان منکر ولایت امیر المؤمنین، چقدر طعنه شنید رسول خدا، گریه میکرد رسول خدا صلی الله علیه و آله. و حساس بود حضرتش، روی نام امیر المؤمنین حساس بود. ای کاش به ارث می رسید از رسول خدا صلی الله علیه و آله به شیعیان مولا این غیرت و حساسیت بر نام مولا. در روایات آمده از شخصی خدمت رسول خدا کنار رسول رحمتا للعالمین را عرض می کنم. شاید این روایت را صلاح نباشد در رسانه عمومی بگویم، ولی بگویم تسدید عزیزانی که اهل ولایت هستند، بگویم تا کی حرفها زده نشود. ما نگفتیم، دیگران میگویند و مقاصد خودشان را پیش میبرند. نه، این حرفها مال ماست. اگر فرقه این را به گوش آویزه کنید، اگر فرقه گروهی، گروهکی هر جا از امیر عوالم دم زد و حرفی زد، بدانید این حرف مال شیعه است و آنها دارند سوء استفاده از آن میکنند. حرف را برگردانیم برای محبین و شیعیان. چرا آنها بگویند؟ حرف از آن ماست، در کتب ما، در تفاسیر ما آمده است. قدری تنبلی را کنار گذاشتن، قدری اینکه نگران بشویم کسی برای ما حرفی بزند، اینها را کنار بذاریم، در خلوص خدمت به مولا باشیم، حل می شود. کنار رسول خدا راه می رفت، صحبت می کرد، حرفهایی می زد. در روایت ندارد که چه، ولی یک گونه ای صحبت کرد
حالت تضعیف در سخن راجع به حضرت امیر ولایت امیر المؤمنین صلوات الله علیه، رسول خدا با آرنج مبارک به سینه او کوبیدن، گفتن مراقب باش راجع به علی چگونه سخن میگونه، اون هم مقابل من، مراقب باش راجع به علی. مگر روایتش را همگان نقل نکردن؟ لا تسبوا علیا فانه ممسوس فی ذات الله. این عبارتی که عقول متحیرن در تعریف و بیانش منصوصیت را، عقول متحیرن، خود ختمی معاب باید بیاید و دقت این معنا را بیان کند برای همگان. در قبل این عبارت بسیار رفی، در قبل از این نورانیت کلام مبارک، ببینید جمله قبل چیست؟ لا تسبوا علیا، توهین به امیر المؤمنین میکردن و رسول خدا زجر میکشید. از دیرباز چنین بوده است. قدیر هم آمد گفت هرچه میگویی قبول است، ولی اینکه ولایت علی بر ما، امارت علی بر ما، این را نمیتوانم بپذیرم. یا از طرف توست یا از طرف خداست. اگر از طرف توست که رفت است، ببینید بی حیایی را ببینید. اگر از طرف توست که نمیپذیرم، اما اگر از طرف خداست، بگو همین الان بر من عذاب نازل شد، همان لحظه هم عذاب نازل شد و الی جهنم و بئس المصیر، به درک رفت. در زمان حال شخص عده ای آمدن، روایات بسیار زیبایی در این زمینه هست. همه اینها رو دارم تحت عنوان این عرض می کنم که افضلیت صفات حضرات آل الله قوامش به خود حضرات آل الله هست، نه به آن نوع صفت. تکرار می کنم به خاطر بسپارید، نه به خاطر خود صفت، به خاطر اینکه ولی الله فاعل آن است، این صفت افضل است. این را بدانیم، مولاست که افضلیت می دهد، مولاست که شرافت می دهد. السلام علیک در زیارت امیر المؤمنین شرفت بک مکت و منا، مکه و منا به تو شرافت پیدا می کند. کربلا می خوند طبتم و طابت الارض التی فیها دفنتم، کربلا جاییست که چون شما در آن دفن شدید، این مقام طهارت عالی را پیدا کرده است، طهارت معنویه، طهارت ماوراییه، حتی امراض را خاک آن شفا میدهد. این حقیقتیست در عالم، حقیقتیست در عالم. خدمت حضرت مولا رسیدن، به امیر المؤمنین مباشرتن گفتن چند نفری که یا علی، این که شما را پیغمبر خدا ولی مطلق قرار داده است بر ما گران است. حضرت شروع کردن به استناد به اتفاقاتی که افتاد، مگر من نبودم که در جنگ ها چنان و چنان؟ گفتن آری، ولی ولایت بالاتر است. گفتن مگر من نبودم، حالا همه روایت را عذر میخوام که نمیتونم تموم کنم، مراجعه کنید بعضی از حرف ها را مراجعه کنید. مگر من نبودم که در راه وقتی قدم بر میداشتم راه برای من مستقیم میشد؟ گفتن آری، ولی ولایت امر عظیم تریست. مگر من نبودم لیلت المبید؟ آری، ولی گفتند و گفتند، امیر عوالم تمام صفات را فرمودند، تمام که نه، گفتند آنچه که باید، برخواستند و گفتند نمیپذیریم. تا در خانه با آنها چه کرد و بعد در خانه هایشان چه شد، مفصلا تا مجبور به اقرار ولایت کردند. از همان زمان هم سخت بود برای کسان، بلکه ناکسان، که بگوییم حضرات ولی الله این صفات عالیه را دارند. الحمدلله که برای ما و شما عزیزانی که پای برنامه تکیه بین الحرمین نشسته اید دشوار نیست، بلکه فرح قلبی میگیرید در فضائل حضرات آل الله. افضل و احسن و اکمل و اسنا و انما، تمامش افضلیتش از خود ولی الله هست. و عجل فی فرج مولانا صاحب العصر و الزمان هدیه معذره علی ابن موسی رضا صلوات خط کنید. یا علی مدد. رزیت کربلا و صوت العقیله تجول مخاطری و دمعی اسیله حرایر کربلا حزن الفواطم تدور بضاميري دور المآتيم نوايب كربلا صرخت يتيمه
لحن الهضيمه.